بله 73 کشتیگیر از 14 کشور در این دور از رقابت‌ها شرکت کردن. البته به خاطر کرونا یه مقدار تعداد کمتری حضور دارند. Russia, Armenia, South Korea, Poland, Austria, Ukraine, Brazil, India, میاد برای توشک آماده هست رقابت. اولین رقابت بین روسیه و ارمنستان وزن 57 کیلو. بعد 57 کیلو 5 کشتیگیر حضور دارن. مجموعاً 73 کشتیگیر در 10 وزن حضور دارن. خدمتتون عرض کردم به لحاظ کرونا یه مقدار نسبت به سالهای گذشته استقبال کمتر بوده و تیمای کمتری شرکت کردن. یه سال هم تعطیل بود، یعنی مسابقه دو سال تعطیل بوده و به طور کلی مسئله کرونا بعد از این مسئله دیگه مسابقات رو سیزن قرار شد برگزار کنه که مشاهده می‌فرمایید اولین مبارزه بر وزن 57 کیلو روسیه و ارمنستان در مقابل همدیگه قرار گرفتن. کشتیگیر ارمنستان با دو بنده آبی زردزیان منوال خان زردزیان از ارمنستان بود و بنده آبی در مقابل تاسکوف عظمت از روسیه، عظمت با دو بنده قرمز. دوی دستان هم دیگه کار میکنن، دو کشتیگیر سراتو برای فنون خودشون مهیا میکنن. اولین کشتیست و دو ساعت قبل بسکشی کردن که این مسئله بسیار امیدوار هستیم حل بشه و اینکه روز قبل بسکشی بود خیلی بهتر بود. کشتیگیر تا صبح نمیخوابه، باید وزن کم کنه، بعد یه مقدار رو بدنش تاثیر منفی میذاره. در سرشاخ باز هم رو دستان هم دیگه کار میکنن. یک بار دیگه به دنبال کار کردن دستا سعی میکنه شرایط برای فنون خودش مهیا کنه. به دنبال قوس کردن سعی میکنه با یه قوس تا دل حریف رو به هم بزنه. تقاضا اخطار میشه برای دو بنده آبی برای کشتیگیر ارمنستان به خاطر اخطار تذکر داده بودن اخطار سیستانی هر میدن. در این سیستانی اگر امتیازی گرفته نشه یک امتیاز برای عظمت روسیه در نظر گرفته خواهد شد. کشتیگیر ما هم در این وضع احمد محمد نژاد جوان کشتیگیر مشهدی در این دور از رقابت حضور داره که نفر سوم امیدهای جهان شد در صربستان. در سرشاخ حرکات هم دیگر دو کشتیگیر کاملا زیر نظر دارن و سعی میکنن زیرگیری خودشون رو به اجرا بذارن و کشتیگیر ارمنستان اینجا در این سیستانی به اتمام میسید یک امتیاز برای کشتیگیر عظمت برای روس در نظر میگیرن و کشتیگیر یک بر صفر میشه به نفع عظمت در روس. حالا باسم با قوس کردن سعی میکنه که تادل عریف خودشو به هم بزنه، اینجا کار به اون نمیده و سعی میکنه شرط برای فنون خودش مهیا کنه. بسته کشتی گرفته میشه برزی که اقدام یه زیر یه خام یه زیر سر رو میون کوب و میره که خاک کن حریف خودشو چون برق و باد به پا میرسه. حالا میره برای درمانی افلاک از حریف خودش امتیاز بگیره. مای افلاک در اختیار داره، تبدیل میکنه به فیتیلی پیچ، سندر فیتیلی پیچ به دست میاره که حریف با مای خورتون پیچ بدلکاری میکنه و این کار به اون نمیده. داور وسط کاشتی رو سرپا میده. در سرشاخ باز هم روی دستان هم دیگه کار میکنه و سعی میکنه شرط برای فنون خودشو مهیا کنه. یه زیر سر روی بسیار تکنیکی و برقاسو گرفت از امتر روسیه در مقابل حریف ارمنستانی خودش و موفق شد یه دو امتیاز بگیره. یه امتیاز هم اختیار گرفت و در کشتی 3-0 میشه تا این لحظه. 3-0 به نفع از امتر روسیه. تیمی روسیه تیم توانمندی است و در سال گذشته قهرمان شده در مسابقات 1397 که در روسیه برگزار شد. تیم روسیه اول شد و تیم ما دو نایب قهرمان شد. تیم ما در اونجا مقام دوم کسب کرد و در اون سال هم کشتیگیران ما موفق شدن مهران رضازاده و
یدالله محبی طلا بگیرن در اون سال و سه نقره گرفتیم توسط حامد رشیدی و بهمن تیموری و امیر محمدی و هم یه برنز هم توسط نامجو مطلق شش مدال گرفتیم و نایب قهرمان شدیم. بعد از روسا برزی اقدام میکنه کشگیر ارمنستان میتونه که خاک کنه حریف خودش رو، اصلا اونجا با فنلنگ کارو رو خونسا میکنه زیرگیری رو عظمت زیرگیری حریف خودش رو خونسا میکنه. میرم برای سیسن استراحت. خب میام برای خب تقاضای چالش میکنم و فیلم باید بازبینی میشه. فعلا تابلو امتیاز 4-0 است به نفع کشتیگیر روسیه. کشتی اول هست، اولین مبارزه و خب در کشتی اول یه مقدار اون هماهنگی‌های لازم برای اسکوربورد و برای بازبینی فیلم و برای مسائل هست و یه توقف کوتاه به وجود میاد. این هم چهره عظمت از روس که اینجا ببینین کوچیک امانستان میرفت یه لحظه قفل قیصر هم به اجرا بذاره که با لینک این میتونه یکی امتیاز داشته باشه برای دوبندی قرمز. یک بار دیگه از زاویه دیگه تشکر میکنیم از همکارانم در واحد سیار. تقاضای چالش کردند و ببینیم که فعلا تابلو امتیاز 4-0 هست. دست اشاخ باز هم روی دستان دیگه کار میکنن. یک امتیاز رو ندادن به برای کشتیگیر روس. از تابلو امتیازات کم شد و 3-0 است. 3-0 با سبری دستان هم یک کار میکنن تا اینکه بتونن شرایط برای فنون خودشون مهیا کنن. برای زیرگیری اقدام میکنه از عظمتی از زیرگیر از موچه پا میره تا اینکه خاک کنه حریف خودش رو، بلند میشه از جای خودش و کشتیگیر زردزبان سعی میکنه که با بدلکاری از اون امتیاز بگیره. بهم میپیچند و کشتیگیر سعی میکنه با یه چرخش اینجا موفق میشه با یه چرخش دور بزنه و خاک کنه حریف خودشو. هنوز مچ پاش در اختیار حریف ارمنستانیش از عظمت، اما رفته رفته میدونه که اینجا دیگه بالاخره خاک میکنه حریف خودشو و موفق میشه از او امتیاز بگیره. دو امتیاز و کشتیگیر 5-0 میشه. 5-0 پزشکی مسابقات از نایه صورت دوچار آسیبی میشه. کشتیگیر ارمنستان پزشکان مسابقات میان و بلا فاصله او رو مداوا کنه. نظم انضباطی قابل قبولی واقعا در سالن حاکم هست. خب مسابقات نظامیان هست و عزیزان نظامی ما هم دیروز افتتاحی خیلی زیبا و هماهنگ بود و هم امروز از ابتدای کار می‌بینیم که نظم کافی و کاملی حاکم هست در برگزاری مسابقات. می‌بینیم که خب فدراسیون کشتی هم در برگزاری خیلی کمک کرده. فرق نمی‌کنه مسابقات کشتی است، یه جوری متولی کشتی در کشور فدراسیون کشتی است و آقای علیزاده دبیر رئیس فدراسیون کشتی همانگی کافی و کامل داشتن. آقای محمد ابراهیم امامی رئیس سرپرست مسابقات و مربی داوری که سالا داور المپیکی بودن و الان هم که داوران در دیگه کشورمون هستن. بله چرا، آقای امامی رو یه لحظه مشاهده فرمودید. تشکر میکنیم از همکارانمون و حرکت های زیرگیری که
به این شکل جیری کرد و به دنبال اون در ادامه موفق شد حریف خودشو خاک کنه و دو امتیازی هم بگیره و کشی رو 5-0 میکنه. عظمت روسیه. کشتیگیر ما جوان، باید ببینیم با این کشتیگیر تاسکوف عظمت روسیه چه خواهد کرد. ادامه کارشون در خاک بود، در وسط دوشک در خاک بشینه. به دنبال فیتیلی پیچ هست، هدیره فیتیلی پیچ رو جفت جور کنه و حالا ما خود میکنه فیتیلی پیچ میره برای فیتیلی برانداز. به دنبال فیتیلی برانداز هست، اینجا سعی داره بتابونه حریف خودش که ایزه کار رو نمیده. یک بار دیگه به دنبال تاباندن حریف هست و داور وسط اینجا دیگه کشتی رو سرها میده. اینجا کشتی پنج بر صفر است که بر تابلو امتیازات مشاهده میفرمایید. باسم برای زیرگیر اقدام میکنه اعظم اتر روسیه و سعی میکنه که باسم از حریف خودش امتیاز بگیره، در حالی که 1.5 ثانیه از وقت کشتی باقی مونده. میبینیم که عظمت بر روسیه با توجه به اینکه امتیازاتش بیشتر هست باز هم مهاجم هست، در حالی که کشتی که معمولا عقب هست باید هم بیشتر حمله کنه تا اینکه بتونه امتیاز عقب افتاده خودشو جبران کنه. باز هم برزوی اقدام میکنه، یه لحظه پای حریف تو سر خارج میکنه و موفق میشه یک امتیاز دیگه بگیره. در تقاضا اخطار برای دو بنده قرمز، یک امتیاز فنی برای دو بنده آبی به خاطر نقض مقررات که رئیس توشک تایید نمیکنه، قاضی میده آقا افتخار رو ندادم. حتی آقا افتخار باید سب میکرد رئیس توشک تا اینکه قاضی رأیش رو بده بعد رأی رو اعلام کنه. معمولا قانون اینو میگه بعد از رأی قاضی و داور وسط باید رأی رو بدن، چون دو رأی از سه رأی هست تایید میشه. حالا اینجا تایید میشه و برزی اقدام میکنه یک بار دیگه باشیر ارمنستان و سعی میکنه که در دویان از حریف خودش رو امتیاز بگیره. به دنبال خاک کردن پارو بولا میده، چون پرهوی قرص و محکمی داره این کاشتیگر روز خاک نمیشه. ببین به این شکل پارو برده و اینجا دروغ میکنه و پای رو دویان خارج میکنه، یک امتیاز میگیره. تلاش زیادی کرد تا اینکه بتونه خاک کنه حریف خود، اگه خاک میکرد کاشتی 5-4 میشه، حالا 5-3 هست. مثلا برای زیگی از مچ با اقدام میکنه، 10 ثانیه وقت باقی مونده، یه کارو نمیده و یک اخطار یک امتیاز دیگه. ببینیم که تایید میشه یا نه. بله اینجا تایید میکنه و آقای افتخاریان و کاشتی حالا 5-4 میشه. 4 ثانیه برای زیگی اقدام میکنه یک بار دیگه در دویان واسم حمله و در اینجا وقت به اتمام میرسه و در کشی حساس و نفسگیر موفق میشه با نتیجه 4-5 عظمت روسیه. حریف منوال خان زردونیان رو شکست بده. تماشاگر حاضر در سالون که اکثرا نظامیان عزیز ما هستن با نظم و انضباط قابل قبولی در سالون نشستند، تشویق میکنن کاشتیگیر روسیه رو با رعایت شیوه نمای وزارت بهداشت و همچنین با زدن ماسک در سالن حضور دارن، با فاصله 2 صندلی از هم دیگه فاصله دارن. حرکت راست رو با هم می‌بینیم، جزیرگیری که اما چه پا میگیره از مطبع به دنبال اون میدهتم و خاک میکنه حریف خودش رو با هم می‌بینیم و تشکر میکنیم از همکارانم در واحد سیار، کارگردان محترم برنامه به خاطر انتخاب تصاویر زیبا، یه خسر نمیشید به تهیه کننده محترم برنامه و همکارانم در پخش شبکه ورش، به همشون خسته نباشید میگیم. صدا برداران، تصویرداران و همه عزیزان از صبح زود اومدن تا شرط رو برای رقابت‌های کشتی